توی این ویدیو قراره که یک افکت فوق العاده جذاب رو با هم کار کنیم و قراره که یک عکس تابستان رو به یک عکس زمستان که خوراک کارهای مونتاژه رو با هم دیگه قدم به قدم یاد بگیریم. همراه ما باشید. سلام، من فرشید یار محمدی هستم و بریم که کار رو شروع کنیم. خب عکس رو ما داریم و قدم اول عکسای زمستانی رو اگر دقت کرده باشید توی هر فضایی باشه، تو فضای سبز، فضای شهری یا هر فضای دیگه ای باشه، میبینید که رنگ اون فضا گرفته میشه به واسطه پوشش برفی که به وجود میاد. یعنی اگر یک برف اگر روی فضای شهری بیاد، میبینید که درصد خیلی بالایی از اون جایی که دارید نگاه میکنید رو فضای سفید، رنگ سفید، نور سفید پوشونده. پس قدم اول اینه که ما بخوایم رنگ رو از عکسمون بگیریم، نه تمام رنگ رو ولی درصد مهمیش رو بگیریم. خب من شروع میکنم از قسمت ادجاستمنت ها. یه دونه ادجاستمنت هیو سچوریشن باز میکنم و دل بخواه به غیر از رنگ سبز و رنگ خود خونه رو من بقیه رنگا رو میگیرم و رنگ سبز رو هم سعی میکنم یک مقدار به رنگ سرد تر، مثل رنگ آبی کم رنگ در بیارم که اون حس سرمون، حال و هوای سرد بودن عکس رو برسونه. بریم کار رو شروع کنیم. خب میرم به قسمت مستر، قسمت رد رو من کامل میبندم. خب میخوام رنگ خونه باشه، پس من این رو برمیگردونم، کنترل زد میزنم برمیگردونم، رنگ زرد رو میبندم، رنگ سبز رو قرار بود که یه مقدار تغییر رنگ بدم، میارمش جلوتر، یه مقدار تهمایه رنگ آبی میگیره و سچوریشنش هم یه مقدار کم میکنم تا از اون رنگش بیفته. خب من قسمت قرمز رو، خب اینجاها طبیعتاً برف میخواد بیاد بپوشونه، پس نباید رنگ قرمز باشه. از اینجا هم اگر من میخوام رنگ قرمز رو ببندم که رنگ خونه کلا گرفته میشه، پس من باید بیام یه دونه هیو سچوریشن دیگه باز کنم، رنگ قرمز رو صفر کنم و رنگ قرمز خونه رو ماسک کنم. خب میام به قسمت سایان رو هم میبندم، به قسمت بلو رو هم میبندم و خب بیایم به قسمت رد. من اگر اینجا رد رو ببندم و بیام اینجا براش رو بردارم و اینجا رو برگردونم ببینم چی میشه، فکر میکنم که نه شدنی نیست، چون اینجا هر چقدر دقت کنیم میبینیم که رنگ زرد دوباره برمیگرده. پس باید همون صحبتی که کردم رو انجام بدیم. من رنگ قرمز رو باید برگردونم، میام دبل کلیک میکنم و به رنگ قرمز سچوریشنش رو برمیگردونم و بقیه رنگا رو هم که گرفتیم، مجنتا رو هم میبندم، بقیه رنگا هم که فکر میکنم صفر باشه. خب دوباره برمیگردم هیو سچوریشن رو باز میکنم و این بار میرم به قسمت قرمز و قرمز رو کاملا صفر میکنم، یه مقدارم بازش بیشتر میکنم که قرمزهای داخلی باغچه رو هم بگیره. میرم به پنل لایه ها، کنترل آی میزنم، ماسکش رو معکوس کنم و اون جاهایی که میخوام رنگای قرمز رو حذف کنم خیلی راحت با براش رنگا رو حذف میکنم، مثل اینجا یه مقدار کوچیک‌تر میکنم. اگه میبینید با براش خیلی راحت دارم سایزش رو کوچیک بزرگ میکنم، یه ویدیو این بالا میذارم در مورد عرضم حضورتون که کلیدهای میانبر براش هست، حتما اون رو نگاه کنید، باعث میشه کارتون خیلی سریعتر پیش بره. به جای اینکه من الان کلیک سمت راست کنم، سایز رو کوچیک‌تر کنم و استفاده کنم، خیلی راحت آلت کلیک سمت راست رو نگه میدارم و میتونم سایز رو کوچیک بزرگ، هاردنسش رو صفر رو 100 کنم. خب اینجا رو یه مقدار فکر کنم اضافه شد، البته خوبه، اوکی. خب این از این. و واقعا باورتون نمیشه که اون افکت سنگین رو با یک ادجاستمنت خیلی راحت میخوایم پیاده کنیم. ادجاستمنت سالید کالر، قراره که فقط با ادجاستمنت سالید کالر و چند قدم آخر رو هم قراره با براش برف کار کنیم، اما بخش عمده‌ایش رو قراره با سالید کالر بریم جلو. خب مستقیما میرم سراغ ادجاستمنت سالید کالر، رنگ سفید، اوکی و دبل کلیک، فرمان فوق العاده قدرتمند بلند ایف. 0% کارمون، 0 تا 90% کارمون تو بحث بلند ایف قراره که ادیتش رو بزنیم. خب ببینید پنجره، من واقعا درک نمی کنم چرا باید این پنجره اینقدر بزرگ باشه. خب این رو من میارم به اینجا، با این قسمت بالاش کاری ندارم، لذا میره زیر تصویر خودم، مهم نیست. خب ما با محور دوم بلندیف کار داریم. بحث سمت چپ، پین سمت چپ رو میارم به سمت راست، آلت رو نگه میدارم، دو قسمتش میکنم و خب این از این. ببینید این الان یک فضای مناسبی رو گرفته. خب
اما چون کنتراست نوری توی عکسمون خیلی زیاده، یعنی یک قسمتایی خیلی تیره است، یک قسمتایی خیلی روشنه، به خاطر همین با یه دونه ادجاستمنت سالید کالر نمیتونیم کل عکس رو پوشش بدیم، باید چندین ادجاستمنت برای چندین منطقه نوری تعریف کنیم. یعنی سقف رو شما نگاه کنید نورش خیلی زیاده، پس اون تغییری که ما میخوایم بلندیف رو ایجاد کنیم توی لایه باید کمتر باشه. اما یه جاهایی مثل اون زیر سقف میبینید که خیلی تیره است، یا مثل قسمت برگایی که هست اونجا خیلی تیره است، پس باید یک ادجاستمنت دیگه با یک بلندیف دیگه رو ایجاد کنیم و اونها رو حالا که رو هم دیگه سوار کنیم تا یه ترکیب فوق العاده بشه. از سقف شروع میکنم، من زوم میکنم این رو، حالا دوباره ستش میکنم با هم دیگه، انقدری این رو میارم سمت چپ. خب فکر می‌کنم تا همین قد خوبه، نگاه کنید تا همین اندازه الان خوبه. اون رگه های کاهی که روی سقف است میخوام دیده بشه. خب تا همینجا اوکی. آلت رو نگه میدارم، دو قسمتش میکنم. حالا با چپ و راست بردن این محورها سعی میکنم که یک بازه مناسبی رو انتخاب کنم. من فکر میکنم که الان این مناسبه. ببینید الان قشنگ حس حال برف رو توی اون سطح شیروانی داره، شیروانی نمیدونم همون داره، ولی جاهای دیگر رو میبینید که اضافه است. مثل این دیوار اضافه است، میبینید این دیوار تا بالا اضافه است، انگار مثلا برف خورده به دیوار، در صورتی که بر اساس عکسمون اونجا نمیتونه برف بخوره به دیوار چون که کنارش درخت است. اون افکتی که ما میخوایم بدیم باید قشنگ تجسم کنیم که این خونه توی چه محیطیه و اگر حتی باد شدید بیاد آیا به این نقطه برف میخوره یا به این نقطه برف نمیخوره. اینا رو باید حواسمون باشه. خب من با هیچ جای دیگه کار ندارم و فقط با سقف کار دارم. خب من فکر می‌کنم الان سقف اوکیه، یه مقدار بازش بازتر می‌کنم. اوکی رو میزنم. این از این. خب یک جایشو باید حذف کنیم. مثل کجا؟ مثل این لونه‌ای که اینجا هست. من براش رو انتخاب می‌کنم روی ماسکش و با یک فلو خیلی کم، مثلا در حد 7-8% با رنگ سیاه، با رنگ چرا کیبوردمون کار نمی‌کنه؟ خب عجب. خب الان درست شد. با رنگ سیاه روی ماسک سفید شروع میکنیم به اون قسمتایی که نمیخوایم تحت تاثیر قرار بگیره. اینجاها رو میگیریم پاک میکنیم. اینجاها رو من کامل پاک میکنم. اینجا رو من کامل پاک میکنم. الان دلیلش رو میگم چرا. خب بیایم تصور کنیم که الان برف شکل برف چجوری میخواد باشه. شکل برف اگر بخواد باشه رو سقف باید باشه، ولی روی جداره نمیتونه باشه. پس من جداره رو میام یه مقدار رو پاک میکنم. خب اینجا ما الان یه دونه چوب داریم که روی چوب باید یک مقدار برف باشه. من ماسک رو معکوس میکنم و اینجاها رو من یک مقدار میکشم. اینجاها باید برف باشه، لبه اینجا باید برف باشه، لبش نه، کل سطح چوب. اینجاها باید باشه، اینجاها باید باشه. میبینید؟ و همین ریزه‌کاری هاست باعث میشه که یک عکس فوق‌العاده قدرتمند بشه. خب این تا اینجای کار. این سقف رو من کامل برمی‌دارم، کامل 100% میکنم، کامل اینجا رو من حذفش میکنم. و یک چیز دیگه هم مد نظرمون باشه، لایه هایی که میسازیم چون همشون لایه برف رو میخواد تشکیل بده، لذا میتونه یک لایه کمکاری یک لایه دیگر رو هم جبران کنه. جلوتر میگم که به چه شکله. خب الان نگاه کنید بحث اینجا هم خوب شده. من دبل کلیک میکنم، یه مقدار میخوام سفیدیش رو بیشتر کنم که قشنگ زمین حس و حال برف رو به خودش بگیره. خب این الان سفیدترش کردم، سقف هم خوبه، اوکی رو میزنم و میرم سراغ یه لایه دیگه، لایه سالید کالر باز میکنم، رنگ سفید. اوکی دبل کلیک میکنم، پنجره لایه سالید برای من باز بشه. این دفعه میام دیوار خونه رو حواسم هسته که چه تنظیماتی رو روش پیاده کنم. خب اینو میارم به سمت راست. دیوار حواسم به کجای دیوار باشه؟ به خود دیوار نه، به بحث چوبش میخوام حواسم باشه که چوبش بیشتر میتونه اون یه مقدار برآمدگی داره اون چوبایی که کار کردن، پس روی چوبا میتونه که یک مقدار برف باشه. خب من میام فکر کنم همینجا خوبه، آلت نگه میدارم، دو قسمتش میکنم و حالا سعی میکنم که یک افکتی بدم که این بالا رو خیلی راحت و خیلی عالی برام، الان این قسمت رو خیلی عالی برای من داره افکت میده. خب تا همینجا اوکی رو میذارم، کنترل آی میذارم تا ماسکش برای من کاملا معکوس بشه. میرم و
فلو دوباره کم در حد 5-6 خوبه و با رنگ کیبوردمون امروز زیاد جواب نیست. خب اوکی و حالا شروع میکنم. ببینید برف اگر بیاد کجاها، روی هر جایی که امکان نشستن برف هست ما الان باید براش بکشیم. مثل کجا؟ مثل این قسمت. قشنگ الان میتونید حس کنید که این قسمت به چه شکله. یعنی یک تخته هست، یه تخته دیگه هم روش گذاشتم، پس بالای این تخته میتونه الان برف باشه. پس من میام برف رو اینجا اضافه میکنم. میبینید اینجا من اضافه میکنم، اینجا اضافه میکنم، اینجا یه مقدار اضافه میکنم و قشنگ الان میتونید حس و حال اون برف رو اینجا درک کنید. ببینید من روی در رو، نه بالاش رو فعلا کاری ندارم. بالاش رو جلوتر با یک حرکت خیلی عالی تر پیاده میکنم. ببینید اینجا الان میتونه برف باشه، داخلش میتونه برف باشه، اینجا میتونه برف گرفته باشه، اینجا باید برف باشه و همین رو باید ادامه بدیم. اینجا الان عالیه، اینجا داخل اون حالت تاقچه مانند فکر کنم میگن، اینجا باید برف باشه، یه مقدار پایین ترش هم باید برف گرفته باشه. تا همینجا خوبه، تا اینجا عالیه، اینجا باید باشه. اگر نگرفت مشکل نیست چون قسمت تیره تره باید یک لایه، من دارم آب میشم خیلی گرمه، اینجا باید یک لایه دیگه بسازیم که روی قسمت های تیره تر تاثیر بذاره. خب اینجا رو انجام میدم. همین ریزکاری هاست که باعث میشه که یک کار قدرتمند به وجود بیاد و الا من الان میتونم ویدیو رو دور و تون بزنم و خیلی راحت شما به نتیجه نهایی سریعتر برسید. اما میخوام اینجاها رو ببینید که اگر من اینجا رو براش میکشم به چه دلیل دارم این کار رو انجام میدم. اون دلیلش باعث میشه که بدونید که یک عکس دیگه با یک حال هوای دیگه کجاش بتونید براش رو بکشید. خب این تا اینجا عالیه. میبینید الان چقدر واقعا عالی شده. ببینم روی این صندلی رو میتونم بکشم. آره میتونم با همین بکشم، دارم انجام میدم. اینجاها میتونم الان روی این بیل کلنگی که اینجا هست روی لبش بکشم. اینجا که طبیعتا نمیتونه برف باشه، پس اگر برفی هم بخواد باشه اینجا هست. این رو ادامه میدم تا بالا و اینجا ادامه میدم. ببینید حتی من باید به این لبه کلنگ یا بیل یا کلنگ یا هر چیزی که هست باید به اون دقت کنم. اینجا رو هم میکشم. این تا اینجای کار میبینید واقعا چقدر جلوه داد به کارم. خب بالا رو هم میایم ادامه میدیم. مهم نیست اگر بخواد کلیپمون خیلی طولانی بشه و ای بابا. خب اینجاها رو هم ادامه میدم. خب این تا همینجا فکر میکنم خوبه. فکر میکنم تا همینجا عالیه. بعضی از قسمتاش رو دوست داشتم ادامه بدم ولی چون یک مقدار تیره تره نمیتونم روی این لایه بخوام تمامش رو پیاده کنم. الان مثلا اینجا رو من دوست دارم که روی این کنده هم باشه ولی اینجا خیلی تیره است، پس باید یک لایه دیگه ای بسازم. خب حالا این تا اینجا خوبه. من میام یه مقدار بزرگش میکنم، فلورم یه مقدار کم میکنم، کل دیوار رو 1-2-3 بار براش میکشم تا اون حس و حالت رنگ گرمی که الان داره یه مقدار گرفته بشه. بزرگ میکنم و میکشم. فکر کنم تا همینجا خوبه. خیلی زیاد شد. یه دونه میکشم، کوچیک‌تر میکنم، اینجا رو یه بار میکشم. خوبه، این بهتر شد و عالیه. ببینید اون بحثی گفتم که میتونن لایه ها همدیگر رو ساپورت کنن اینجاست. الان نگاه کنید این قسمت خیلی راحت میتونم با لایه قبلی اینجاها رو درست نکرد، اما من میتونم با این لایه جدید اینجاها رو هم تحت تاثیر قرار بدم. من میام کوچیک میکنم و اینجا رو از دست نمیدم. اینجا رو هم میکشم و واقعا عالی شد. اینجاها هم ببینیم جواب میده. جواب اینجاها چطور؟ اینجا هم جوابه ولی یه لایه جداگانه میخواد. یه لایه که برای قسمت‌های تیره جواب باشه. خب من میام اینجاها رو هم میکشم. عالی شد. خب حالا من یه لایه دیگه باید بسازم که قسمت‌های تیره تر رو ساپورت کنن. تا اینجای ویدیو اگر از سطح و سبک ارائه مطلب ما اگر رضایت دارید همین الان میتونید کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد تا بتونید تشریف بیارید و از ویدیوها استفاده کنید. بریم ادامه کار و لایه سوم، سالید کالر، رنگ سفید.
دبل کلیک پنجره لیر سال بر من باز بشه و اینجا دیگه فقط قسمت های تیره رو من مد نظر میگیرم. مثل کجا؟ میارم سمت راست، مثل این قسمت فکر میکنم. ببینید این قسمتی که واقعا تیره است، نور بهش نمیخوره ولی احتمال اینو داره که برف بهش بخوره، پس باید اینجا رو مد نظر بگیرم. میارم اینجا تا اینجا اوکی، آلتو نگه میدارم، دو قسمتش میکنم و یک مقدار با پین ها و محورش بازی میکنم. خب این الان تا اینجا عالیه، اینجا رو هم پوشش شد. اوکی، کنترل و آی رو میزنم، ماسک رو معکوس میکنم و حالا قسمت های تیره رو با فلوی کم شروع میکنم به کشیدن و تمام کردن بخش اولی که ما محیط رو درست کردیم، یعنی اون رنگ و نور محیط رو شبیه به رنگ و محیط برف کردیم. میتونه قدم بعدی این باشه که خود برف رو هم پیاده کنیم. البته قبل از اینکه بخوایم برف رو پیاده کنیم یه قدم مهمی هستی که اونجا جزئیات رو بیشتر نشون داده میشه. پس بریم حالا فعلا این رو تمامش کنیم. این تا همینجا عالیه. خب من اینجا رو میام کامل پاکش میکنم. میتونه طبیعی تر باشه. میخوام یه مقدار دقت رو بالاتر ببرم و میخوام روی تک برگ کار کنم، یعنی روی این برگ، فقط روی این برگ. این فکر کنم شاید طبیعی تر باشه. روی این برگ یه مقدار فلو کمتر و واقعا خوب شد. بیایم قبل و بعد رو ببینیم چیکار کردیم. از این عکس فعلا رسیدیم به این عکس. خب بیایم لایه ها رو نگاه کنیم ببینیم که اینجا رو لایه‌ای هست که بتونه پر کنه. اگر پر نکرد ما میتونیم الان یک لایه‌ای بسازیم که فقط این قسمت رو یا این قسمت رو برای من پر کنه. خب من حس میکنم که رنگ سبز زیاده، پس من میام رنگ سبز رو کلا یه دونه هیو سچوریشن دیگه باز میکنم و رنگ سبز رو یه مقدار کمتر میکنم، بازش یه مقدار بلندتر میکنم و یک مقدار کمتر، یعنی فکر کنم تا اینجا فکر میکنم خوبه و میخوام که یه مقدار برف بیشتر باشه. توی این قسمت میخوام برف بیشتر باشه. میام یه دونه سالید کالر ایجاد میکنم، رنگ سفید و دبل کلیک پنجره لیر سایل برای من باز بشه. دیگه هیچ جای عکس و کار ندارم الا این پایین رو. تا همینجا عالیه و عالی شد. تا اینجا اوکی رو میزنم و بیرون میزنم، براش رو انتخاب میکنم، کنترل آی میزنم، ماسکش رو معکوس کنم و شروع میکنم به براش کشیدن این قسمت و واقعا عالی شد. واقعا یک فضاسازی خیلی خوب شد. این بالاها رو میتونم یه مقدار درگیر کنم. خب حالا بریم سراغ کار اصلیمون. اینه که ببینید برف رو الان اینجا ما فقط رنگ نور رو یک مقدار روشن کردیم، اون برفه، اون حس و حال برفه رو باید پیاده کنم. خب من اول میام روی لایه دوم، یه مقدار بیشتر میخوام کار کنم، اینجاها رو بیشتر میخوام سفیدش کنم چون حس میکنم که یک مقدار جا داره که یک مقدار سفیدتر باشه. این قسمت به نظر من میتونه سفیدتر باشه اینجا. خب میام روی این لایه‌ای که قسمت‌های تیره بود، این کندرم دوباره میارم وارد بازیش میکنم. خب همین ریزکاری ها باعث میشه که عکس واقعا جذاب بشه. خب و عالی شد. این بالا رو ما یادمون رفت، این بالا رو هم من میام اضافهش میکنم. خب حالا ما نیاز داریم به دانلود براش برف. خیلی راحت میتونید سرچ بزنید دانلود براش برف، از همون اولین سایتی که میاد میتونید یه دانلود کنید که یک مجموعه رو به شما میده که من اون مجموعه رو الان آوردم و قراره که ازش یه مقدار استفاده کنم. شاید مثلا 5% 10% کاره، 90% کار با این بود. بریم ببینیم که ادامهش چقدر جذابتر و شیکتر میشه کار. خب کلیک سمت راست میکنم و اینجا الان اون مجموعه رو به ما میده. اینجا من کلیک سمت راست کنم روی این نبرا چرخنده اگر بزنم اینجا میتونم ایمپورت براش رو بزنم. خب براش رو برای من آورده، ببخشید دیگه واقعا هوا گرمه. براش رو برای من آورده و خب من از یک براشی شبیه به این میخوام استفاده کنم. شبیه ابرم هست، یعنی حتما چون جزئیات دیگه خیلی کوچیک میشه لذا مثلا دانلود براش برف برای این قسمت میتونه ابرش هم باشه. خب من میارم بالا و اوکی رو میزنم، براش رو انتخاب میکنم، یه لایه دیگه میسازم و ببینید براشم رو
الان براش هم به این شکله. یا کنید من یه مقدار بزرگترش میکنم به این شکله. کلیک سمت راست میکنم، عرض براش هم رو یه مقدار کمتر میکنم مثل این. حالا میام چیکار میکنم؟ قسمت جذابش اینجاست. کلیک سمت راست، اینو میچرخونم و هم شکل این قسمت میکنم و با رنگ سفید شروع میکنم این قسمت ها رو اضافه کردن. یعنی چی؟ یعنی اینجا انگار برفا، اینجا البته این مقدار عرضش من بزرگتر میکنم، اینجا انگار برف نشسته روی اون قسمت. میبینید اینجا انگار برف نشسته و چقدر عالی شد، چقدر جذاب شد. و همین رو روی عکسای دیگه هم حالا پیاده میکنیم. روی این قسمت ها من پیاده میکنم. هر کجایی رو که مد نظرته الان نگاه کنید، من میچرخونم، همزاویه‌اش میکنم، کوچیکش میکنم و اینجا رو یه مقدار میکشم، انگار که واقعا برف نشسته، واقعا انگار برف نشسته. و همین رو ادامه میدم، اینجاها رو میکشم. خب از بیشتر رفتن صرف نظر میکنم چون کار تکراری میشه. فقط یک مقداری که خیلی تو چشم اینجاها رو من انجام میدم، از بقیه جاها صرف نظر میکنم و میریم سراغ مرحله نهایی. اینجاها رو من میکشم، یا نه بذارید حیفه، بذارید کار رو تمام کنم. واقعا حیفه تا اینجاش اومدیم الان بخوایم رهاش کنیم. اینجا رو من میکشم. واقعا عالیه، واقعا عالیه. این بالا زاویه‌اش رو درست میکنم و بزرگ میکنم و اینجا رو میکشم که قشنگ حس و حال اون تجمع برف رو اینجا الان به من میده. اینجا رو بیشتر میکنم. حالا بریم سر قدم بعدی. قدم بعدی اینه که بخوایم اون حس و حال بارش برف رو هم بیاریم که باز دوباره میتونیم اینجا یه دونه کلیک کنیم، یه لایه دیگه باز کنیم، کلیک سمت راست و بیایم یک براشی که فاصله دونهاش از هم بیشتر باشه. چرا؟ چون من میخوام روی اون دونه ها کار کنم. چرا؟ چون دونه هایی که نزدیکتر باشه به دوربین با دونه هایی که دورتر باشه به دوربین، این دوتا از لحاظ سایز و از لحاظ فوکوس بودن باید یک مقدار با هم دیگه فرق کنن. چیزهایی که جلوی، دونه هایی که جلوی باید یه مقدار بزرگتر و ماتتر باشن. چرا؟ چون از دایره فوکوس خارج شدن. و اونهایی که نزدیکتر به خود خونه هستن اونو باید کوچیکتر و واضحتر باید باشن. خب من اینو انتخاب میکنم، چند تا کلیک میکنم ببینم چه جوریه. بد نیست، فکر میکنم خوبه. یه مقدار فلو رو افزایش میدم و خب کاملا بزرگش میکنم و اول دونه هایی که نزدیک به دوربین هستن رو من اینجا انجام میدم که خب فکر میکنم خودش بلره و کارمون رو راحت کرده. خب تا همینجا من میکشم، تا همینجا خوبه. حالا یه مقدار کوچکترش میکنم. طبیعتا اگر بخوام کوچکترش کنم یه مقدار واضح‌تر میشه. و حالا اینجاها رو هم در حد تک کلیک اینجا کلیک میکنم، کلیک. ببینید الان نگاه کنید دونه‌های برف اونجا هم داره دیده میشه، اما نیاز داره که یک مقدار تراکمش بیشتر باشه. نیازی نیست اینجا رو بکشم، فقط قسمتایی رو میکشم که تاریکیه، چون سفید روی سفید دیگه نشون داده نمیشه. پس قسمتایی که تیره است یک مقدار من میکشم و فکر میکنم تا همینجا خوبه. ببینید تا همینجا الان عکس دارید میبینید که عکس واقعا خوبی شده. قدم بعدی میتونه این باشه که شما یک فرد رو بیارید داخل این عکس و یک مونتاژ فوق العاده عالی رو انجام بدید، یک مونتاژ فوق العاده عالی رو پیاده کنید جوری که خود صاحب عکس کف کنه یه جورایی، که اون میشه بحث مونتاژ. یک ویدیو من ساختم در مورد مونتاژ کردن، اینکه قوانینش چیه و اگر میخواید یک نفر رو بیارید به چه زاویه‌ای، به چه رنگی، به چه نوری، این دوتا رو چجوری با هم ست کنید. همه اینها رو داخل اون ویدیو توضیح دادم و ویدیوش رو اینجا میذارم که میتونید استفاده کنید و ممنون از اینکه همراه ما هستید و همراه ما باشید.